کیک یزدی یکی از خوشمزه ترین و نوستالژیک ترین کیک های سنتی ایرانیه. من بعید میدونم کسی باشه که طعم این کیک رو دوست نداشته باشه. یکی از محبوب ترین کیک ها بین ما ایرانی هاست. همونطوری که از اسمش پیداست، شیرینی اصیل و بومی شهر یزده. از همینجا به تمام یزدی های دوست داشتنی یه سلام گرم میفرستیم. بریم با هم مرحله به مرحله این کیک ساده و خوشمزه رو درست کنیم. موادی که شما برای درست کردن این کیک نیاز دارین: 2 پیمانه یا 2 لیوان آرد سفید، نصف پیمانه روغن مایع، 1 پیمانه شکر، 1 قاشق غذاخوری عسل، 1 مقدار کنجد برای تزیین روی کیک، 1 قاشق غذاخوری بیکینگ پودر، 3 تا قاشق غذاخوری گلاب، نصف قاشق چایخوری وانیل، 1 قاشق چایخوری پودر هل، 2/3 پیمانه ماست و 3 تا تخم مرغ. 3 تا تخم مرغ رو توی کاسه بشکنید. بهتره که تخم مرغا رو از نیم ساعت قبل از توی یخچال در بیارین تا همدمای محیط بشه. یه پیمونه شکر هم اضافه کنید. نصف قاشق چایخوری وانیل هم بریزید. مواد رو با هم حسابی مخلوط کنید. اگر از همزن برقی استفاده میکنین 5 دقیقه و اگر مثل من از همزن دستی دارین استفاده میکنین 10 دقیقه مواد رو با هم مخلوط کنین تا یه مایه کرم رنگ و کشداری داشته باشین. من آموزش چند مدل کیک رو توی کانال گذاشتم و هر بار این نکته رو گفتم که مرحله مخلوط کردن تخم مرغ و شکر یکی از اصلی ترین مراحل برای درست کردن یک کیک با کیفیته. این مرحله رو با دقت و حوصله انجام بدید. وقتی مایه کرم رنگ و کشدار شد، نصف پیمونه روغن مایع و 2/3 پیمونه ماست رو بهش اضافه کنید. من از ماست پرچرب استفاده کردم. 1-2 دقیقه روغن و ماست رو با مواد مخلوط کنید. سه تا قاشق غذاخوری گلاب، 1 قاشق چایخوری پودر هل و 1 قاشق غذاخوری عسل رو هم بریزین. هم بزنین تا مواد با هم ترکیب بشه. توی یک کاسه 2 پیمونه آرد رو علک کنین. علک کردن آرد باعث میشه تا آرد کاملا یه دست بشه و گوله‌ای توش نمونه. یه قاشق غذاخوری بیکینگ پودر رو هم همراه آرد علک کنید. با قاشق هم بزنین تا بیکینگ پودر توی کل آرد پخش بشه. مخلوط آرد و بیکینگ پودر رو طی 3 مرحله به مایع کیکتون اضافه کنید و به صورت دورانی و در یک جهت هم بزنید. در حدی هم بزنین تا آرد کاملا مخلوط بشه و گوله گوله نمونه. من آموزش چند مدل کیک و شیرینی رو توی کانال گذاشتم. اگه دوست داری خودت توی خونه خیلی راحت کیک یا شیرینی درست کنی، حتما یه سر به کانال من بزن. مطمئن باش توش چیزای خوبی میتونی پیدا کنی. حتما زمانی که دارین آرد رو با مایع کیک مخلوط میکنین دورگیری هم بکنین. بقیه آرد رو هم به مایع کیک اضافه کنین و به صورت دورانی هم بزنین. مایع کیک ما آماده شد. توی قالب کیک یزدی یا قالب مافین کپسولای کاغذی بذارید. شما میتونید کپسولای کاغذی رو از مغازه‌های لوازم قنادی تهیه کنید.
مایه کیک رو با قیف داخل کپسولای کاغذی بریزین. اگه قیف نداشتین میتونین با قاشق بریزین، ولی اگر از قیف استفاده کنین کارتون خیلی راحت تر میشه. به عنوان تزیین یه مقدار کنجد هم روی کیک ها بریزین. البته این کار اختیاریه، اگرم کنجد نداشتین مهم نیست. قالب کیک رو بذارین تو فرن. 10 دقیقه اول دمای فرن 200 درجه باشه تا کیک کامل پف کنه. بعد دما رو بذارین روی 180 درجه و اجازه بدین 20 دقیقه دیگه هم بمونه تا کیک آماده شه. کیک یزدیای خوشمزه‌مون آماده شد. همونطور که دیدین درست کردنشون پیچیدگی خاصی نداشت. با دیدن این ویدیو دیگه میتونین خودتون توی خونه خیلی راحت یک کیک یزدی تازه و با کیفیت درست کنین. مرسی از اینکه تا آخر این آموزش با من بودین. لطفاً ویدیو رو لایک کنین و اگه دوستش داشتین برای دوستاتون هم بفرستین. تا یه آموزش دیگه، خداحافظ.